يسار واستخف يمين، من ليالي كنهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين، وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين، لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين، سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد، وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با توحید در عبادت یک سلسله نکاتی به محضر شما بینندگان عزیز مطرح شد. عرض شد که مقصودی از توحید در عبادت این نکته هست که عبادت انحصاراً از آن خداوند متعال است و انسان موحد در زندگی خود فقط حق پرستش و عبادت خداوند را دارد و نمیتوان غیر خدا را پرستش کرد. توحید در عبادت مورد اتفاق همه فرق و علمای اسلامی است و در این جهت کسی اختلاف ندارند، اگرچه در میان امم دیگر، اقوام دیگر از جمله عرب جاهلی در خصوص توحید در عبادت یک سلسله مشکلاتی بوده است. مشکل عمده این بود که عبادت را باید تعریف کنیم و عرض شد که تعریف صحیح عبادت این است که علاوه بر خضوع و پرستش، انسان معتقد باشد که مخضوع له، کسی که انسان او را عبادت میکند رب او هست، شایستگی عبادت را دارد و اینکه او مدبر این عالم هست. بنابراین تنها خضوع کردن هیچ وقت نمیتواند عبادت باشد، بلکه در کنار خضوع باید اعتقاد بر ربوبیت باشد. اگر این دو خصوصیت با هم در کار انسان جمع بشود، اون میشود عبادت. بر اساس این تعریف عرض شد که بسیاری از رفتارهایی که امروز جامعه شیعی دارند، مثل توسل جستن، مثل زیارت رفتن و امثال اینها که ما مؤمنین انجام میدهیم، هیچ کدام عبادت نیستند و منافات با توحید در عبادت ندارند. بنابراین امثال این گونه رفتارها را نمیتوان مصداق شرک دانست. در جلسه فعلی در رابطه با توحید در ربوبیت میخواهم محضر شما صحبت کنم. عرض شد که خود توحید مراتبی دارد. در ارتباط با مراتب توحید مطرح شد که گاه توحید در مرتبه ذات مطرح می شود، گاه توحید در مرتبه صفات مطرح می شود و گاه توحید در خلق کردن مطرح می شود، گاه توحید در عبادت مطرح می شود و گاه توحید هم در ربوبیت مطرح می شود. در این جلسه در رابطه با توحید در ربوبیت می خواهیم نکات را محضر شما مطرح کنیم. توحید در ربوبیت معنایش این هست که رب و پروردگار و کارگردان این عالم فقط خدای سبحان هست. به عبارت دیگر کارگردان ذاتی، اونی که استقلالاً میتواند در این عالم تصرف بکند، چی در عرصه تکوین و چی در عرصه تشریع،
فقط خدای سبحان هست. هیچ موجود دیگر در این عالم همچون صلاحیتی ندارد. توحید در ربوبیت اگر بخواهیم معناش را یک مقدار باز بکنیم، بعد از اینکه خدای سبحان انسان را و موجودات دیگر را خلق می کند، بعد از خلق اصل ذات یک سلسله امور دیگر مطرح می شود، مثل رساندن خیر، مثل رساندن شر، مثل میراندن، مثل حفظ کردن، رزق دادن، توسعه رزق و امثال اینها که ما و شما به عنوان خیر و شر یا به عنوان نعمت و نقمت ممکن است در زندگی ما مطرح بکنیم. هر چیزی که در این محدوده بگنجد اصطلاحاً می شود ربوبیت. سوال این هست که همچنانی که خلقت در دست خدا هست و خالق غیر از خدای متعال نیست، آیا ربوبیت و رب بودن هم فقط صفت خدا هست؟ پاسخ این است که بله، همچنانی که باید توحید در خالقیت را معتقد بود، توحید در ربوبیت هم از مسلمات هست. اگر کسی معتقد باشد که کارگردان این عالم به صورت مستقل غیر از خدا موجود دیگر هست، او در حقیقت نوع شرک را در عقیده خود به وجود آورده است. این نکته رو باید دقت کرد که حالا در ادامه هم محضر شما مطرح خواهم کرد. مهم این هست که ما باید بین ربوبیت استقلالی و ربوبیت تسبیبی تفاوت قائل بشویم. ما منکر قاعده علیت و معلولیت در این عالم نیستیم. به عبارت دیگر، اگر معتقد شویم که در این عالم یک سلسله موجودات بر موجودات دیگر تأثیر دارند، می توانند تأثیر داشته باشند، اشکالی ندارد. و اگر این مجموعه رفتارها را به عنوان کارگردانی مطرح بکنیم، به این معنا که این موجودات قدرتشون را، تدبیرشون را از خدای سبحان میگیرند و تمام این سلسله کارگردانی ها برگشتی به خدا دارد، باز اشکالی ندارد. مشکل در آنجا خلق می شود، مشکل از آنجا نشأت می گیرد که کسی معتقد باشد غیر از خدای سبحان و مستقل از ذات خدا، کسی می تواند در این عالم تصرف داشته باشد، تدبیر داشته باشد، میراندن، رزق دادن، خیر رساندن، شر رساندن، با قطع نظر از قدرت خدا در دست او هست. این می شود همون شرک در مرحله ربوبیت که بازم خودش با توحید خدای سبحان منافات دارد. اگر بخواهیم توحید در ربوبیت را مقدار دسته‌بندی کنیم، معمولا علمای کلام اینجوری میگن که ما توحید در ربوبیت تکوینی داریم و ربوبیت تشریعی داریم. در عرصه تکوین که مصادیقش را خدمت شما مطرح کردم، گفتم ربوبیت تکوینی یعنی خیر و شر را به موجودات رساندن، موجودات را از آسیب‌ها حفظ کردن. اما ربوبیت تشریعی معنایش همون امر و نهی کردن هست که البته ربوبیت تشریعی در رابطه با موجودات ذی شعور مثل ما انسان‌ها قابل تر هست. این که انسان را با وسایل درونی مثل عقل انسان هدایت بکند و به سرانجام برساند و او را به کمال نزدیک کند، و یا با وسایل بیرونی مثل انبیای عظام، مثل فرستادن کتاب، مثل ائمه معصومین علیهم السلام و در مرحله نازن‌تر مثل علما و امثال اینها همگی می شود همون هدایت تشریعی. بنابراین در رابطه با انسان ها هم ربوبیت تکوینی مطرح است و هم ربوبیت تشریعی. خدای سبحان هم ربوبیت تکوینی دارد و هم ربوبیت تشریعی دارد، هم حق امر و نهی دارد به منظور هدایت انسان ها و هم میراندن و خلق کردن، بیمار کردن، شفا دادن. هر چی را که در نظر بگیریم از حوادث و از ماوقع برگشت به اراده خدای سبحان دارد. چه در محدوده تکوین و چه در محدوده تشریع استقلالا هیچ موجود حق تصرف ندارد. بله، اگر با اذن خدا باشد، با اذن خدا کسی تدبیر بکند، با اذن خدا کسی امر و نهی بکند، کسی تقنین بکند، اینها منافاتی با توحید ندارد و به اشکال هست.
بنابراین نتیجه این می شود که ربوبیت تکوینی و ربوبیت تشریعی یکی از مراتب توحید هست و در کنار توحید صفاتی، در کنار توحید در عبودیت، این نوع توحید را نیز باید معتقد شد. نکته مهم این هست که توحید در عبادت و توحید در ربوبیت چالش‌زا بوده است. به عبارت دیگر از قرآن کریم و از شواهد تاریخی استفاده می شود که حتی عرب جاهلی توحید در خالقیت را منکر نبودند، اما در توحید در ربوبیت و توحید در عبادت مشکل داشتند. به همین جهت هست که توحید در ربوبیت، خصوصا توحید در عبادت، بیشتر مورد توجه و بحث بوده است. سوال این هست که ادله توحید در ربوبیت چی هست؟ با چه دلیل عقلی و نقلی توحید در ربوبیت قابل اثبات هست؟ پاسخ آن است که در عرصه ربوبیت تکوینی اولین دلیل لازم و ملزوم بودن خلق و تدبیر هست. در رابطه با علت هستی بخش در لابلای مباحث گذشته اجمالاً مطرح شد که خلق و تدبیر لازم و ملزوم هم هستند و هیچ وقت این دوتا از هم جدا نمی شوند. به عبارت دیگر، چجور زوج و جفت بودن از عدد 4 جدا نمی شود و هر دو با هم هستند؟ امکان ندارد که ما عدد 4 داشته باشیم و اون عدد 4 زوج و جفت نباشد. دقیقاً در رابطه با خالقیت و ربوبیت علت هستی بخش همین مسئله ثابت هست. در جای خود با برهان عقلی ثابت شده است و با اندک تأمل می توان به این نکته رسید که در رابطه با آفریدگار متعال در واقع تدبیر از نحوه خلقت انتزاع می شود. ادامه خلقت می شود همون تدبیر. بنابراین هیچ وقت نمی توان توحید در خالقیت را پذیرفت اما توحید در ربوبیت را منکر شد. خدای سبحان در همون لحظه ای که میراند، در همون لحظه ای که خیر را میرساند، در همون لحظه ای که بلای را از انسان دفع میکند، در حقیقت مشغول خلق کردن هست. بنابراین همچنان که اصل وجود ما انسانها و اصل وجود موجودات دیگر با افاضه خدا و به دست و مشیت خدای سبحان هست، ادامه وجود ما، ادامه نعمتها و بلاهایی که احیانا به انسان میرسد، همگی با اراده و تدبیر خدای سبحان هست. پس اگر سوال شود که توحید در ربوبیت چی دلیلی دارد؟ پاسخ آن است که اولین دلیل همین قاعده عقلی هست که راجع به علت هستی بخش هیچ وقت تدبیر و خلق از هم قابل تفکیک نیستند. بله، در رابطه با علل معده، اون کاری که احیانا ساعت ساز در رابطه با ساعت میکند یا در رابطه با هر چی در این عالم در نظر بگیریم، مثل نقشی که دهقان در افشاندن بذر و امثال اینها دارد، در علیت مادی و امثال این علیت امکان دارد که تفکیک قائل شد میان تدبیر و خلقت. ولی در رابطه با علت هستی بخش و خدای سبحان این تفکیک از نظر عقلی باطل هست. آفریدگار متعال وقتی وجود را به انسان عنایت میکند، در ادامه از همین وجود حفاظت میکند، نعمتها را به همین وجود میرساند، در وقتش انسان را میمیراند. بالاخره هر چه را خدای سبحان انجام میدهد در واقع ادامه خلقت هست و خودش یک نوع خلقت کردن هست. پس نمیتوان توحید در ربوبیت را از توحید در خالقیت جدا کرد. دومین دلیل که یک مقدار ساده تر هست این نکته هست که در این عالم نظم واحد حاکم هست و این مقدمه در لابلای مباحث گذشته هم به مناسبت اشاره شد. با توجه به وجود نظم واحد در این عالم و با توجه به استقرار نظم واحد در این عالم،
پس نمیتواند این نظم دو تا مدبر داشته باشد، دو تا کارگردان داشته باشد. کارگردانی که این نظم را مستقر کرده است و این نظم را در این عالم پدید می آورد و لحظه به لحظه این نظم را محقق می کند، همچنانی که نظم یکی هست، ناظم و مدبر این نظم باید یکی باشد. بنابراین با این دو تا دلیل عقلی می توان ربوبیت تکوینی خداوند سبحان و یا به عبارت دیگر توحید در ربوبیت را به اثبات رسان که خودش یک از مراحل توحید هست. ممکن است این سوال در ذهن بعضی بینندگان عزیز مطرح بشود که اگر ما به قرآن کریم مراجعه بکنیم میبینیم که قرآن کریم تدبیرات ما سوی الله و غیر خدا را به رسمیت شناخته است. به عبارت دیگر در بعض آیات قرآن کریم به صراحت اصلا صفت تدبیر را به غیر خدا نسبت داده است. از جمله در سوره مبارکه نازعات آیه 5 قرآن کریم می‌فرماید فالمدبرات امرا، اون فرشتگانی که مدبر هستند، تدبیر میکنن. این آیه به عنوان نمونه هست. البته آیات دیگر هم اینجا داریم. اون وقت سوال این است که اگر توحید در ربوبیت یک از مراحل توحید هست و قطعی هست، چطور خدای سبحان در قرآن کریم احیانا تدبیر را به فرشتگان نسبت میدهند و این که کارهای فلان فرشته یا فلان صنف از فرشتگان تدبیر این عالم در فلان کار معین هست؟ جواب آن است که این نکته باز برگشتی به همون نظری دارد که در توحید در خالقیت و در جاهای دیگر اشاره شد. ما گفتیم معنای توحید در خالقیت این نیست که ما سبب و مسبب را منکر بشویم. دقیقا اینجا در توحید در ربوبیت همون اصل را تکرار میکنیم. ربوبیت انحصاری و استقلالی از آن خداست. البته در طول فعالیت خدا، در طول ربوبیت خداوند سبحان ممکن است موجودات دیگر از جمله فرشتگان با اذن خدا و با قدرت خدا یک سلسله کارهای را انجام بدهند. به عبارت دیگر این عالم عالم اسباب و مسببات هست و مجموعه علل و عوامل، مجموعه اسباب و مسببات در این عالم با اذن و تقدیر خدای سبحان مقدر شده است. خود خدای سبحان این فاعلیت، این سببیت و این تدبیر را روی حکمت خودش با اراده خودش به مجموعه از موجودات داده است. لذا در این عالم رابطه تأثیر و تأثیر متقابل را ما میان موجودات میبینیم. ممکن است بعض کارها را این موجود در رابطه با موجود دیگر انجام بدهد و اشکال هم ندارد. از اینجاست که ما قاعده سبب و مسبب یا علت و معلول را میپذیریم و تدبیر موجودات را نسبت به موجودات دیگر اگر با اذن خدا باشد و در طول تدبیر خدای سبحان باشد اشکالی ندارد. حاصل آن که توحیدی در ربوبیت معنایش نفی ربوبیت غیر خدا هست اگر این ربوبیت هم عرض ربوبیت خدای سبحان باشد، در عرض ربوبیت و تدبیر خدای سبحان قرار بگیرد. اما اگر ربوبیت طولی باشد، ربوبیت با اذن خدای سبحان باشد، هیچ اشکالی ندارد. هم خدای سبحان رب هست و هم با اذن خدای سبحان یک سلسله موجودات دیگر ممکن است دستن در کار تدبیر و اداره عالم باشد. در هر صورت ربوبیت تکوینی با این سلسله مباحثی که مطرح کردم تا حدودی به اثبات رسید. اما ربوبیت تشریعی که به معنای امر و نهی هست و ارشد بیشتر در رابطه با انسانها قابل طرح هستند، چی دلیلی میتواند داشته باشد؟ خود ربوبیت تشریعی و این که امر و نهی و این که حق هدایت کردن و حق تشریع انحصاراً در دست خدای سبحان هست، خودش یک سلسله دلایل دارد. اما ساده ترین دلیل
اگر ما خود ماهیت تقنین را بشکافیم، ماهیت قانونگذاری را بشکافیم، کسی که دست اندر کار تقنین هست و کسی که قانون وضع میکند ناخودآگاه از لازمه تقنین نه یک نحو تصرف در زندگی دیگران هست، در زندگی دیگران ضیق ایجاد میکند، به زندگی دیگران سمت و سو میدهد، آزادی انسانها و جامعه را سلب میکند. به عبارت دیگر از لازمه هر تقنین و فرایند تقنین این هست که در مال و جان و آبروی افراد و جامعه تصرف بشود. سؤال این است که انسانها ذاتاً کاملا با هم مساوی هستند، هیچ امتیازی بر هم دیگر ندارند. ولایت و اولویت تصرف فقط برای خدای سبحان ثابت هست. با توجه به این هست که ما معتقدیم ولایت از آن خداست. وقت ولایت از آن خدا باشد، ربوبیت تشریعی و تقنین هم فقط باید در انحصار خدای سبحان باشد. به عبارت دیگر همچنانی که در ربوبیت تکوینی یک سلسله اسباب و مسببات تولی پذیرفته شد، در ربوبیت تشریعی هم اشکال ندارد. پیغمبران و امامان و حتی تال تلو آنان با توجه به این که با اذن خدای سبحان تشریع میکنن و یا قانون خدای سبحان را بیان میکنن اشکالی ندارن. اما اینکه یک موجود ولو پیغمبر و امام استقلالاً بتواند امر و نهی بکند، استقلالاً بتواند قانون گذاری بکند و حق قانون گذاری را در عرض خدای سبحان برایش قائل بشویم، این خودش همون مسئله شرکی در تقنین خواهد بود. به عبارت دیگر توحید در ربوبیت با تمام شاخه هایش از جمله شاخه تقنین جزء مسلمات هست و هر انسان باید به آن معتقد باشد. بنابراین در عرصه تقنین و در عرصه امر و نهی و در عرصه قوانین فردی و اجتماعی و خانوادگی اگر بر اساس یک سلسله مبانی کسی با اذن خدا انجام بدهد اشکال ندارد. مثلا در عرصه قوانین اجتماعی و حکومت کردن، خب بعض فقها معتقدند که این اختیار به خود انسانها واگذار شده است، یعنی انسانها خودشون میتوانند حاکمشون رو تعیین بکنن. اگر با ادله شرعی به اثبات رسید که خدای سبحان این حق را به انسانها داده است اشکالی ندارد. همچنانی که بعضی دیگر از فقها معتقد هستند که به اشخاص خاصی این حق واگذار شده است، بازم اشکال ندارد. به عبارت دیگر حق امر و نهی و حق حکومت کردن و هر چیزی که در این عرصه در نظر بگیریم حق تقنین اگر برگشت به اذن خدا و اراده خدا داشته باشد، با توجه به این که گفتیم سبب و مسبب و علت طولی را قبول داریم اشکالی ندارد. مشکل در آنجا خلق می شود که ما در عرصه تکوین و یا در عرصه تشریع حق تصمیم گیری را مستقلاً برای یک موجود ثابت بدانیم. از اینجا خود به خود برای ما و شما روشن می شود که توحید در ربوبیت چه مقدار مناسب هست و چه مقدار اهمیت دارد و تا چه حد به زندگی انسان سمت و سو می دهد. بنابراین یک موحد، یک کسی که توحید در ربوبیت را پذیرفته است، خود به خود چه در عرصه تکوین و چه در عرصه تشریع، در عرصه تشریع هم از زندگی فردی، اجتماعی و سیاسی و اقتصادی او دست واحد را حاکم می‌بیند. او معتقد است که هم در عرصه تکوین و اداره عالم و هم در عرصه امر و نهی فقط باید اراده خداوند سبحان حاکم باشد. نتیجه بحث این که توحید یک سلسله مراتبی دارد. توحید ذاتی که در جلسات گذشته مطرح شد، توحید صفاتی خلاصش را خدمت شما عرض کردیم، توحید در خالقیت و توحید در عبادت هم مطرح شد. در این جلسه در رابطه با توحید در ربوبیت یک سلسله نکات مختصراً به استحضار رسید. مهمترین نکته در توحید در ربوبیت همین فرق گذاشتن میان ربوبیت انحصاری و استقلالی و تفویضی و من عند الله است.
و عرض شد که ربوبیت تکوینی و تشریعی اگر با اذن خدا باشد برای ما سوی الله اشکالی ندارد و نتیجه شرک هم نخواهد بود. مشکل در آنجا پیدا می شود، مشکل در وقت خلق می شود که کسی استقلالا این حق را برای خودش ثابت بداند. حتی پیغمبر، حتی امام معصوم، علمای دین، هر کسی که باشد حق تشریع استقلالی و حق ربوبیت استقلالی را بدون اذن و اراده خدای سبحان در این عالم ندارد. با این سلسله مباحث تا حدودی مراتب توحید برای شما بینندگان عزیز مطرح شد و اثبات رسید، هم از توحید ذاتی، توحید صفاتی، توحید در خالقیت، توحید در عبادت و توحید در ربوبیت. به عبارت دیگر یک موحد واقعی علاوه بر اعتقاد به اصل ذات خدا، علاوه بر اعتقاد به صفات ثبوتی خداوند متعال، توحید را با همه مراتبش باید هضم بکند و پذیرا باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كنهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين